اون کارت بزنیم به گذشته و سیاهی‌های زندگیمون بیاریم برام. تو گذشته اشتباهیت کردی که الان روز بهش فکر بکنم بگی چرا اصلا کریم که کل مسیر تحصیلمه واقعا. مثلا بچه فلانی یک چیزو تا خیر گیر کرده فلان چه بوده نزدیک بمیری، مثلا ببین نزدیک خونه‌شو که آوردم پام شل بود، یعنی میگفت که فهمی ببین اصلا تو نیسته یک چیزی تو همیشه تمام اگه بالاخره و یه جای رسیده که می رو پوش سفید بور بکو صفر بودیم رسمان ورشکست بودیم به چه ذره گرمایدو به چه ذره ماشین تا تایر واکو و اینیا. به مدت 2 سال ما هر روز که از خواب پا بودم ما از چه کاری کردم تو آشناهات چین با هم کار بکنیم گوشی بیاریم من گفت خب آجی موقعیتی که پول شد از 2 تا گوشی بود 10 تا گوشی 20 تا گوشی، چون تمام سیلز فروش ما تا ایرانو همه چی به نام هاد دست خالی تلویزیون 20 خورده سالگی بعد واگردم از اول چه بگم. ما الان خیلی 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 راضیم که اتفاق افتاد و میگه بگا چدم بعض وقتی‌ها تو باید از کارمندی شروع بکنه. نه همه دنیا نندست که از اول کار پولدار بشه از اول. متارقم ما هم تاها خشونده و قسمت 14 برنامه گلماچ ستون داستان روز راجبه چیه مونه؟ از مسیر زندگی اشتباهی که ما کرده آیا راضیم از اشتباهی ها؟ آیا اگه بر بگردیم دوباره مسیر انتخاب کنیم چقدر اشتباهیات مسیر زندگی تاثیر روش نده صحبت بکنیم. اون کارت بزنیم به گذشته و تمامش کافیم سیاهی‌های زندگیمون بیاریم برام. خب حالا در حد هم نه ولی خب تو گذشته اشتباهیت کردی که الان روز بهش فکر بکنم بگی چرا اصلا کریم که ببین مسلما همه داخل کشف بکو، همه داخل مسیر زندگیش یه سری تصمیم‌ها گرفت که اشتباهه، ولی خب به نظرم که به اصلاحش بکنه کرد درست نی، در نتیجه هم اشتباهیایی که تو باید اصلاحش ناشش بکنه. ولی خب اگرم بهش بگم خب مثلا یک چیزی که من خیلی الان بهش رسیدم که اشتباه بوده همیشه کل مسیر تحصیلمه واقعا، رشته‌ای که انتخابم کرده و الان مثلا اگه ما کرد که واقعا عقب مسلما رشته‌ای که می‌خوایم تجربه خوده ولی خب تجربه هیچ وقت هم ناخود مثلا یعنی تأسیس دکتر ببین که تجربه خود به عشق یا مه ببین نکتهش همه ما تجربیم خود چون که داخلش خوب بودم صرفا نه به خاطر که علاقه آمد بهش و اینکه کجوم فهمیدی که قرار هیچ وقت دکتر بشم خیلی جالبه. یه روز خونه آواز شدیم یک دفعه زنگ خونه شو زد یک چقدر دعای تو فلان اینو چی بوده مثلا بچه فلانی یک چیزو تا خیر گیر کرده فلان چه بوده نزدیک بمیری مثلا یک همچین چیزی. حالا واقعی گفتم یا واقعی گفتم در خونه شو تو کال چی قوچ انجال اینا آقا ما هم که سری مدوکت شدم ببین نزدیک خونه شو که بودم پام شل بود. اون گفت حالا ما اگه چون مثلا اگه یه وقت دور از جون واقعا اتفاق تداز بچه مو چومه بکنم میگه اون گفت ببین پسر تا از الان به بعد دیگه قرار نیه مسیر ادامه بده، یعنی میگفت که فهمی ببین اصلا تو نیسته. خب پس دکتر بود یعنی گفتم دکتر بود دکترم دیگه اصلا چه پزشکیت خود اصلا تجربه از کوکای ما اصلا چه میزان اطلاعاتش از براستی میزان اطلاعات ما از اقوام تا میاد که من خود آردی یعنی زمانی که دبیرستان داده دیگه دبیرستان رو دوم من خود و خب گفتم خب ادامه میدم چون که واقعا داخلش خوب بود. اون گفت بالاخره حالا بشیم در هیچ وقت پشن و علاقه که اگه به عشقی که خانواده ایرانی که حالت که مخصوصا خودمونی دکتر بودنه یعنی تو خود نبودی هیچ وقت خودت ناس واقعا دکتر یک چیزی تو همیشه تمام اگوت راجع به یکی از بچی‌ها تگوت که بالاخره و یه جای رسیده که می رو پوش سفید بور بکو یعنی اصلا تو می رو پوش سفید خیلی همیشه مهمه ولی اصلا ما به شخصا می رو پوش واقعا هیچ وقت آرزوشم نبود که بهش برسم. حالا جالبه تو گفت اصلا ما تا الان 32 سالمه تا سن تقریبا 28 سالگی همش مت ذهنت که اوکی ما چون مثلا تا زمان دبیرستان که حالا زیاد نه ولی خب از اول ابتدایی تا اول دبیرستان همیشه تاپ استودنت بودم یعنی یا رتبه اول تا سوم خرخون نبودم ولی واقعا استعدادم بود سر کلاس مو یاد اگه درچه مثلا امتحان دبیرستان خورده شلم که ولی بازم جزء دانش آموزی‌ها خوبی بودم و همیشه فکر می‌کردم که درسم خوبه پزشک کبم فلان و مسیر زندگی جور رقمش خاک نبودم و همیشه افسوس گفت که چرا تلاشم نگه چرا تم زمانی که خانواده‌شون نگفت آقا وی خون همش کسکلک و والیبال و پینگ پونگ و درویچ و فلان بکو رفیق بازی و دوست بازی و
بعد همش مگون نما ابم و زمانی که مثلا رسه ساسی کنکور میدی حاجی اصلا داستانش متفاوته، اصلا شماره کارت شارژ در اومد. حاجی شماره کارت شارژ که هیچی اصلا آخه چه هم ها داستان اضافه‌ای تا که دیدم نبگم. ولی خب تا سن 26 سالگی همش افسوس مخه 28 سالگی من گفت که چرا ما دکتر نبودم، چرا نخو، چرا تلاشم نکه. و تا زمانی که با دوکی آره ششناسی تا یکی از آشناهام پزشک، یکی از کاربلدی‌ها خفن تا دلت به اندازه موثرت اگر موداره کچل نیسته تا اندازه موثرت تخصص چیزی مختلف ژنتیک فلان بهمان الان هم کریر زیبایی اکو آدرسش دکتر مناجاتی اگه تو نویچه حتما بچه شاید به دکتر واقعا هم دلتنگتیم دکتر دوکی کارش خیلی درسته اگه تو نویچه کاری زیبایی بکنه دوکی هزینه کنه اسپانسر شدی اسپانسر نیا دوکی اگه تا اسپانسر ببکر کنه الان هم کار زیبایی تو شیراز تو نه بوتاکسی بکنه خوشگلا بشه جوونا بشه بچه بله دکتر هم دست کارش خوبه هم کار بلده. خلاص ما با دوکی آشنا بودیم تا 28 سالگی. بعد یه چیزی یعنی ته مسیر رفاقت ما خیلی مدی که آقا با مریضی هم مختلف سر و کله از توی فلان بعد از 1 سال آشنایی با دکتر و نقطه رسیدم که اونگاه خدا رو شکر که هیچ وقت زندگی ما دکتر نبودم، چون من اعصاب و حوصله اومد نه که خیلی ها مثلا پزشکی تایی مثلا خونده ده و کشتش مثلا تو گفت آقا یکی ببینم خفه به اینا ما اکر کنم خواه خارج چی بکنم تمیز شرایطه اکر کنم خواه حفظ کنم. ولی ما آدم صبوری نیستم، ما یکی بیا جلوم کسشیر بگه درد و دل بگه اصلا حوصله‌ام نی حاجی برو وچو مریض قرصت بخوبه چه یعنی اصلا ما دکتر از من دکتری بودم که یا هیشون آگادن دکتر معتاده یا دکتر اعصابش نیا دکتر بده شوخی کردم. ولی خب واقعا من نتیجه رسیدم که خدا رو شکر که هیچ وقت دکتر نبودم و متاسفانه تا 28 سالگی متوجه بودم. کلی قبلش افسوس ما کلی قبلش افسوس من چرا نبودم حیفا بود. یکی از چیزاییه که همیشه میگم اگه بر بگردم چون خر درس خونم خرخونی کنم و دکتر روام و الان خدا رو شکر نگفتم که الان جایگاهی که مثلا خیلی براتر از دکتریا اصل شخصیت منه جایی که الان هسته ازش روزیه نه بگم نه خیلی توقعم از خودم بیشتره روزی نیست مسلما مسیری که اون دوستم ته مسیره حالا اتفاقا سوال همه این مسیری که آیا هسته تو الان روزی از مثلا البته تو سنت میمنی که مثلا هنو بگم من مسیری که بوده انتخابات کرده ولی خب ته مسیر تو الان روزیه. ببین روزی که به صورت که اوکی دیگه ممنوع از بیشترشون برام نه مسلما نه مسیر زندگیت ما الان من بیزنسمن تو دیگه انتخاباته که بیزنسمن میشه مسیر گفتم نه که حالا جایگاه اجتماعی و مالی چه مسیرم ها اگه چون خب بالاخره همین چند وقت پیش همون راجع به صحبت ما که با یک انتخابی که ما الانم کرده و قراری راجع به صحبت بکنیم هنوز ولی کن که ها ما از مسیری که هستم ویژنی که هم هسته آینده‌ای که دادم توانایی که هم هسته توانایی که مسیری وش هسته ارزیابی کنه هم پنه همانسه به نظر مسیر خوبیه جای پیشرفت خیلی وش هسته و چرا که نه الان 2 تا 4 تا نکرده بگه شاید 10 سال 15 سال 20 سال دیگه دوباره واگردم میگم عجب اشتباهه انتخاب اشتباهی ببین بالاخره تو انتخاب نکنه اشتباه نکنه یاد نگیره مسلما شاید ما شکست بخورم داخل مسیره و 10 سال دیگه بگم کاش که الان مثلا پولی که باره هزینه مکشم یک کشور دیگه مثلا تخصص مگلت داخل یک بخشی چه دارم پاسپورت مگلت فلان می بخشم مسلما هست چون بالاخره هر مسیری 100% موفقیت یا 100% شکست ناکرده بگه ولی خب ویژنی که ما هست اصلا مسیرم ویژن خوبه به نظرم و الان تو یک شرایطی و تو خب نه به راحتی ولی شرایطی وجودش حتی همه الان که تو تکیه که بین مهاجرت کرده به آلمان و تحصیل کرده تا آلمان حالا تحصیل هر رشته چه موسیقی به چه مهندسی به چه نانم پزشکی به انتخاب موندن تا دبی و بیزنس کرده کار کرده راجب انتخابی بگی چقدر سخت بود اصلا سخت بود نه از اولش هم تا دونست نمول توی مشکلاتش یه خورده راجب بگی بچه‌ها بدونید. ببین ما زمانی که مهاجرتم که دبی تا 17 سالگی هیچ وقت هدفم وامودت دبی نبود حتی مثلا تا 6-7 ماه پیش هم دبی به عنوان یک ایستگاهی مقصدم نادی هیچ وقت دبی ولی خب ببین وقتی که عمدی 2 تا 4 تا هم که مثلا ما الان 5 سال از زندگیمون نده اسه حرفم اسه کریرم داخل دبی و یک لول رسیدم نگفتم خیلی برای خب
و اگه بز به دوباره مهاجرت بکنم باید دوباره حداقل 10 سال دیگه بنویسم که به یک لولی که الان هستم برسم و خب کشور مقصد کشور مقصد و خب اون بود ما یک تجربه بالاخره هم هسته، یه سری کانکشن هم هست، یه سری ارتباطات هم هست و تصمیم اون گلت به جایی که حالا یه خورده سورپرایزینگلی هست به بچه‌ها احتمال مثلا سی دوستیام چون هنوز ما هیچ کنه نگفته که مقرران مهاجرت بکنم دیگه ولی کن که تصمیم گرفت دبی وامونم و آیندم اکو بسازم و خب در نتیجه شاید مثلا 5 سال دیگه نتیجهش نده ولی کن که تصمیممه در حال حاضر. درست، موفق باشی. ما حالا بحثه که اپیزود شروع می‌کنه راجع به تصمیمات اشتباهات زندگی و چجوری مسیر زندگیمو تغییرش داده. خیلی عوض بود صحبتمون. نه خاطر مسیر چه دویم دیگه. بعضی جایا زندگی اینی که مسیر رو عوض کنه، بعضی جایا آدمیات که مسیر زندگیت عوض کنه. چه خوب چه بد، چه منجر به شکست به آشناییت با یه آدمی، اعتماد به آدم موجب شکستی به و شاید اگه خوش شانس بشه می شکسته بعدش ازش یه فرصتی در بیا. آیا کسی زندگیت بوده که آشنایی باش، دوستی باش، کانکشنز تا باش باعث بشه که ته برهای زمان خوشحال بشه، بعد یه ضربه‌ت بزو و بعد و خود بگه چقدر ما آدم اسکولی بودم، چقدر کسخلم که اجازه میده یورو از ما سوء استفاده بکو و دوباره یه بازی بگذری و بگه که واه چقدر عجیب بوده مثلا خوب که اصلا اینو اگه اینو نبود این شرایط به وجود نادومه. آیا اینو تجربه مثبت شما هسته بیشتر تا منفی؟ یعنی مسیری که الان هستم داخلش در نتیجه وجود یک آدمی داخل زندگیم شهاب، واقعا شات اوت به شهاب کشاورز شهاب عمو شهاب واقعا چون کاری که الانم هسته ببین ما اجمان آدم بیزنس خودمون شکستش کرده سود صفر بودیم رسما ورشکست بودیم و اون ندونست دیگه الان چه کل فکر تجربه ما مثلا 18 سال بود 18 19 و کل زندگیمو سپورت به دست شهاب که شهاب اصلا یک کری شوجو یکی از بهترین کریه ممکن هم شوجو و ما چندم داخل مسیر وندی چقدر مسیر اصلا مساخته بوده. یعنی یه چیزیه که من میخوام گفتم تجربی صرفا چون توش خوب بودم انتخابم که ولی علاقم همیشه به سمت تکنولوژی و به سمت کامپیوتر و به سمت چه یاد بده. داخل خانواده یکی هست که همش واقعا مهندس ولی خوشحال هیچی نودو مومیدم که مثلا چه من کابلی مداخله یا کابلی مثلا چه زرندیس مداخل از نه خانم شگفت تو دیگه وارد چه ناسا خلاصه اون داخل بازار الکترونیک بازار دیره هم دی چقدر باحاله چقدر پیشرفت داشته و داخل مسیر پیشرفتم که و واقعا اگه مثلا شهاب بک‌گراندش داخل بیزنس نه و داخل مثلا تخمک فروشی بود شاید الان تخمک فروش شدم مثلا تخمک فروشی آجیل خب خیلی بازار پر رونقه حالا بگید نگه تخمک فروشی چیزی به ذهنم نرسید. آقا شهاب مرسی همیشه تاگم همیشه هم گوته دمت گرم درست همون شهاب. ما اگه هم بهت از تجربه خودم بگم یه جایی که تو هیچ وقتم نگوته و البته چند تا از دوستان نزدیکم راجع به شدونت و امروز من واضح کنم شاید تجربه ما درسی بس خیلی از آدمیا و بکر کنه یه مسیر دیگه انتخاب کنه. ما زمانی که دبی بودم تا سن یعنی سربازیم که تمام بود واگشتم دوباره و دبی و شروع کردم دکان بویشوت دکان تایری فروش تایر به عنوان فروشنده البته از بیس از اول کار و چه ذره گرمای دبی چه ذره ماشین تا تایر واکود و اینیا شروع که تا مثلا بودم دیگه سلزمن مثلا مسئول فروشی دکو بعد یه بازه 2 ساله گذشت و بالاخره حالت مکر خو من رشد ما که نه که بگی حالا چون دکان با بوده چونه که نش اومده توانمندی از زبو سری یاد گرفت کاری خودش از سوار بودم جا اومد که های پیشرفت بکنم های کاری بهتر یاد بگیرم های موقعیت جایگاه خودم ته کاری بهتر کنم که یکی از بچه‌ها رفیقی زمان دبیرستانم پیامش داشت گفت حاجی الان تو ایران یه موقعیتی پیشونده بیزنس موبایل خیلی بیزنس خوبیه بده استفاده بکنیم و آجی موقعیتی که پول شه ما خورد 2 تا 4 تا که گفت کار تایری کار پنچری ما هر روز که از خواب پا بودم ای وقتم گفتم به مدت 2 سال ما هر روز که از خواب پا بودم مگه ما از چه کاری کردم و هیچ وقت جرأت ریسک کردم مخم ندادم مگه همه که ها انتخاب کو دیگه یعنی تو باید انجام تو زمانی که به منیجر دکونیا یا دکونه یا حتی بیزنس خود رو بیت صنفه همش هم منولی
ته مسیر به خاطرش هر شو مشروب مداخل، حالا به خاطر جایی که بودیم با کسی که زندگی مکه هر شو مشروب و هر شو وچ دیسکو خیلی تخمی، اصلا ناسالم چه تخمی، هر شو مشروب و هر شو وچ دیسکو کلاب بس مالش ابو هندل کنن مهمه هزینه اصلا مش نود. ولی خب چون مثلا که به تعهد مثلا حالا کسی که خوشادو که ما مجیدیم در برنامه کسافت کاریمون هزینه یا بیشتر شده البته ما هم از جیب مد. ولی خب تا که من رفیق ما گفت بده ایران مثلا اینو شرایط تو آشنا تا چین با هم کار بکنیم گوشی بیاریم، من گفت هو آشنا هسته و بده استارت بزنیم. ما شروع که یکی دو تا گوشی از چین مونم گوشی دست دو و سری فروش شو. من گفت حالا که دو سه تا بیتا سری بعدی ما پول ادوارم تو هم پول بیا شو 10 تا کنیم 20 تا کنیم. همینه ما بیزنسی شروع مکه از 2 تا گوشی بود 10 تا گوشی 20 تا گوشی. بعد یه تایمی بود که گوشین شیائومی تازه اندیسود از طریق دوست دختر یکی از بچی‌ها که داخل مالزیود یه از شهر جوهر بهرو شاگردانم یه جایی بین مالزی و سنگاپور یک حالت مرزی ادیتور اداره لسافه جوهر بهرو اینم شد من یاد نی دقیقاً از میگم ما یه دونه گوشینه منوجگیر نادام شیائومی نوت 77 آقا ما گوشینه منو تو ایران سر صداش که آقا مثلا تو ایران اولین گوشینه من آورده تم بازار موبایل با که دو تا جوون دومینو سر صدای مو که و ته شیائومی که هنوز وقت جان افتای سود ته ایران ما مکرکه سر صدای بکنیم ده از یک گوشی مو که آقا لوازم خونگیش تلویزیون من دو ترجمه برای همه چی. لانگ استوری شورت تا زمان کرونا بعد ته بازار زمانه رفیق چند ساله ما یعنی از اول دبیرستان تا کسی که باش بیزنس شروع تو که بله از اول دبیرستان هم سال اولی که ما چون دبیرستان شبانه روزی ما با رفیق بودیم دیگه. من رفت آمد خانوادگی خانواده‌مون چون مثلا هم دیگه چون دیگه خوم هم دیگه اعتماد مدونی بیزنس برپایه که ما مسئول خرید هم مسئول رو فروش ایران به ما خرید از چین و دبی هم مسئول فروش ایران شروع ما که و وظایف مشخص بود هر از گاهی با هم صحبت مونه که و هیچ وقت هم چون بالاخره ما هم تجربه آنچنانی تو بیزنس کردم نه دیگه فکر من که همینه دیگه هیچ وقت به فکرم نه که اوکی الان منفعت شخصی نمو کجا قرارداد ما ننوشته که آقا قد مال ما حساب بانکی همه چون تمام سرز فروش ما تا ایرانو همه چی به نام هود اگه دکونی گله تابو اگه دفتری گله تابو اگه چیزی فراتابو همش به حسابه یعنی مشتری نامشون شناس یعنی اعتماد 100% یعنی ما هیچ وقت فکرم نه که هیچ اتفاقی بیفته. خلاص آقا تا زمانی که اینو پیش ما هر سری که چیدام مگه که مثلا ما هم دواگش تو ایران دیگه شیراز زندگی مگه که آقا الان 2 تومن بزو به حساب 1 تومن بزو به حساب دیگه ادامه ده کار مونه که چون ما مدی که دفراتم جنس ما خریدم دیگه بالاخره می خریدم فروش داده برای جنس خریدم درسته یه بازی بود که دیگه اما ما بنده خدا گفت پلن مهاجرته من مهاجرت بکنم باید یه جوری بیزنس آنلاین شو کنیم که از راه دور ما بکر کنم هندلش کنم فکر کنم این حرفه که زوتابو مسیر زندگیم که مسئول گفت اگه همه چی عوض بود جوری بود که دیگه همش انگار ما ضرر منکه نانم چینو ضررت که همیشه خریدم منکه همیشه ضررم منکه و یه جایی اون گفت آقا بده بنویسیم قرارداد بنویسیم هیچ گفت نه نمیدونم اسمش بگه اسپانسر پول شاورده هم باید به اگه نابه اسم تو بنویسه چون بالاخره ما دفتری مگله تو پول شاورد ما کار بکنیم اگه خب باید مکتوب اول شگات تو بعد دوباره چیز نزدیک کرده بودیم شگات نه همه اینا تا زمانی پیش شو که کرونا اومد 1 سال ما از جیم مخ سال دوم کرونا سال دوم کرونا کرونا دهنه حالا ما چون واگشتی سودیم ایران اینا مثلا تا 6 7 سال زمانه اینا هم که تشا کردم تا کرونا سال دوم کرونا که اومد اقامت ویزای امارات ببخشید امارات اقامتش واس شو که از ایرانی دوباره و ابو بره یکو کار بکنه دوباره اقامتت به چون ما 6 7 سال ایران بودم اقامتم خراب بود دیگه اون گفت اوکی الان ما واقعا چون ما همش اداندم دبی زیارتی خرید مده کرده گشتم اون گفت اوکی الان شرکت پول شکر کردیم ما نیاز واگردم ما دبی یه بازار یک ماه وینیم که بیشتر خرید بکنیم گفت ما برنامه‌مه که با اسپانسر بشیم اقامت بگیریم گفت خب ما مسئول خریدم ما انگلیسی عربی و اردو بلدم ما از چین و چیز کردم گفت نه خب اسپانسرش گفت خوب عجیب میگه دیگه هم فهمه که آجی اکا دیگه آخر داستانه و
اعتماد 100% اشتباه دیگه. مثلا یعنی بیزنس و پول در آورده به حساب دوستی و رفاقت و رفت آمد خانوادگیم نه و هیچ قرارداد امضا نبود و ما جوری داستان ما تموم بود، جوری ما دورزوتا بودیم، پیچیده بودیم یا هر چیزی که بنده خدا هنوز از خوش کار کرده و بیزنسشه و ما مجبور بودم صفر. یعنی من روزی که دیگه من فهمی داستان اینای دیگه ما بودم صفر و بعد دوباره از اول تا سن 27 سالگی 27 سالگی تقریبا زمان کرونا دیگه چند 5 سال پیش چند سال از اول شروع بکنم. از اونجایی که مثلا خیلی مقابل خانواده و اساسیدم تکرار توریم نه مگوتم نه اکو کار بکنم واگردم ایران خانواده آنچنان ساپورتیم نه دیگه انگار مثلا چیزی ضربم خرید سر ما کسی چی نگفت تا ای که ما خیلی آدم خوششانسیم همیشه. حالا آدم این آدمی تو زندگیم بوده ولی آدمیه خیلی درستی هم تو زندگیم بوده، آدمیه که بدون منت واقعا صد تا رسیدم تو زندگیم بوده و هسته. ما یا شما همینو یه هفته خیلی اصابم خورد. رفیق خارجی که اومده سوئدی کریستیان و یوناس مال استکهلم سوئد شراوت تو ادوتانا آقا زنگ شده چه برنامه چه ایران چه خش گذشته اینا. نه حاجی خیلی بگاهی و اینا بوده اینا گذشته شگفت که خب برنامه چه انگار فعل دیگه الان زیرو نمی‌دونم چی بکنم. تنها راهم بازگشت به امارات هم حداقل اینقدر پول چه اقامت بگیرم یه جایی بشم حرکتی بزنم نمی‌دونم خلاصه زیرو. شگفت اوکی بابا ول بکو اینا. گفت نه بابا اوکی بشم که گرفتارم اینا. شگفت اوکی خلاصه گذشت یه هفته بعد اوواسی همین ته گوشیمو کش من داخل دفعه زنگ شد کی کریستیانو زنگ گفت که یه رفیق ما هست به اسم پگ آمریکایی بود. بعدش گفت که ما داستانو تاسه پگ ما گفت گفت اوکی ما هر چقدر از این اقامتش به شتامو حالم کرده با که مثلا خود ساخته بوده الان شده دوباره زندگی شروع بکو هر موقع شد و ما گردنیم. گفت حاجی اینا مال اون رو به دنیا آدم عجیب غریب و ما اما اقوام و ما دوست و ما هیچ که نما بگه آقا خراد بچن هر بو یا لگتی همشون مازو ولی کسی نما بگه خراد بچن بابایی که مال اون رو به دنیا. حالا کریستیان یوناس ما هم دیگه ماده داد ولی ما پک گیم ندیدیم. یک زنی مال شیکاگو آمریکا بیا مثلا پشمام ما نه پک پولش ندادیم ولی خب پک پیشنهادش داشت. بعد کریستیانو گفت که کریستیان یوناس گفت آقا ما اصلا خود ما رفیقتیم که تو ناشناسی آقا چقدر به ما تاتیم هر وقت اتود یک کافین ما دعوت میکنیم نه که هر وقت اتود پولات ما. ببین ما دو تا آدم مال یک کشور غریبه مسلمون هم نیست خودمونی هم نیست و ما حالا مثلا کلامی با هم صحبت میکرده طرف اندز بود شیراز شخصش تخت جمشید ته بازه یاد که ما زمانی که حالا ایران یا فلش بک یکو بزنم ما زمانی که ته ایران زندگی مکمه بازه که واگیش اسم از دبی کریام منکه ما یه برنامه هست به اسم کوچ سرفینگ ببخشید جفت ما هم مریضیم یه خورده اگه انرژی نیاز زیر صدا یا فلانه به بزرگی خودتو ببخشید. برنامه کوچ سرفینگ جوریه که خارجینی ها عادیت خونه تو زندگی کنه چون ایرانی چون لوکال پول لاناتید یا شو تو شام دعوت چکنه یا شو شام دعوت کو اصلا تو نیازی نی دعوتش کنه ولی خب بستگی به خودشه. ما از طریق چند تا رفیق خوب تا اسپانیا مثلا مادرید از اون طرف هلند لهستان و سوئد موجود. کریستیان هم یکی از اینیاد. کریستیان اون دیسود و قرار بود ما هاستش کنم بیا خونم ما و نبو و چو هتل و اون گفت که حالا که نبوده بجاش ما سبا ترسنم چون شازش تخت جمشید ترسنم ما علاقه زیادی به تخت جمشید و ما تبارم میکنه حالا هر چی تام تصویر راجع بک‌گراندش توضیحاتم. اوج گفت اوکی بعدم گفت نه کو پولم تزاناتیم پول مول امانه سستم چون خاطر تخت جمشید مدارم شهر راجع به فرهنگ مو باد صحبت بکنم مخم تبارم هزینه بنزین و همه چی هم باخم. اوج گفت اولی و فلان اینیا سبا زنگم زوج گفت که هتل اصلا ما تو رایگانش گرفت نیازی ندامت کرد ما اصلا کریستیان هم ندی یعنی فقط صرفه که ما تعارف امضاتی سود طرف اکاس ما اینو جبران شاکه.
خلاصه دیگه ماندیم دبی و الان هم در خدمتت هستیم و سعی کردیم برنامه‌های بلند مدت آینده بچینیم. اینگو تا بگم که چون خیلی هم حرفم زود، اینگو خاطره بگم که آقا اگر می تایم یه هفته اینه که ما اعصابم خورد مگه الان مت سنه جلوی خانواده وایسادم با همه لجم که من واگردم ایران زندگی خودم بسازم، الان بگم به خاطر رفاقتم با یه آدمی که منفعت طلب بوده مثلا همه زندگیم بگاه چده و هیچی الان این دست خالی سن 20 خورده سالگی باید واگردم از اول، چه بگم اعصابم خورد و اینیا. بعد تازه بعدش هم که واگشتم با دبی دوباره با دبی از اول چه ولی یکی کار بکو ما که از خودم آدم واسه انترپرنوری دم از خودم مکر بکنم 8 سال از خودم از مثلا سن جوونی کارم کرد یه چیزی از خودم درستم کردی سود. ولی خب هم در نظرت بگی هم تجربه‌ای که تو از کار موبایلیت کردی سود باعث بود که و یه سری لولی خیلی خش برسه دیگه. لول خیلی خش هم نه ولی خاصه اعتماد به نفس پیدا کرده بکنم یه کاری بکنم اصلا که اتفاقا چرا مثلا یکی که از داخل بازار از صفر شروع کو اون که از خودم بچه مثلا طرف از حمالی شروع بکنه، یعنی رو که کاری که خودم کرده یعنی از کارتون خالی کرده تو با شروع کنی، ولی تو هیچ وقت از من لول شروع نکنی چون ما تجربه بود و مثلا خود کمپانی هست خودت مثلا همین خب همیشه هم تجربه بد نباید صرفا پوینت همه من بگم اصلا پوینت حرف ما همه اینا توضیح میدم بگم که ما یه هفته که اینقدر اعصابم خورد یا حتی بعد از که رفیقام حمایت چو کردم واگشتم امارات و اکو شروع که جای کار کرده همش ما گفت که الان تو مثلا واسه کار کرد نه که از کسی کار کرده عیب بیا ما از خودم همیشه از خودم توقعم خیلی بیشتره سر هم گفت تو توقعت باید از خود بیشتر به تو توان و پتانسیلت بیشتر ازه تواناییت بیشتر ازه تو با الان کار کرده و ما همیشه شخصیت من اگه ببینم یه جا استاک بودم و روزمرگی رسیدم دیگه کار ما میکنه تمومه ما باید یه جای بشم همیشه جای رشدم بکر کنم هر بشم یه لول براتون ما اگه یه جای استاک بهم دیگه تمومه اگه سبانه از خوب پام بهم دیگه لذت نبردم نه که بگم آدم مودی ما ببینم دیگه جایش نه همه که سقف ما دیگه ناکر کنم دقیقاً سر همه مسئله هم بگم که آقا هر تجربه ای اگه یه زمانی اتفاقی افتی فکر کنی آخر مسیره دیگه خیلی بگوی شما خیلی بدبخته هیچ کتونی فلک زده شاید این حرف خیلی کلیشه به ولی شاید واقعا همه یک مسیری به اساس پیشرفت و اصلا شاید ما الان خیلی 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 راضیم که اتفاق افتاد میگه بگاه شدم که الان روز بکر کنم از خودم یه مسیر جگای ترسیم بکنم از خودم و یه جای دیگه برسم لاقل بکر کنم یه چیزی که منش اسو وچم اگه ما گیرم کرد شاید سن 50 سالگی اتفاق افتاد که دیگه هیچ راهی نمیاد یعنی بازم خدا رو شکر عدو سبب خیر اکو واقعا یک مؤسسه ضرب المثلی هم مؤسسه اگه تو نیکی میکنه در دجله انداز اصلا حرکتی که تو با کریستیانو دوزاته خب اگر نیکی هم نبودم نبرده اصلا جالبه که تو لفظی یعنی نیت مثبت به خیلی وقتی‌ها بعداً ممکنه یکی بهت بر بگردونه بس ببین ما باید نتیجه رسیم اگه یکی ما موجود که ما خودمونی و فلانم بهمانم اعتمادم و بیشتر هیچ ذهنیت ما کشته بود که طرف خودمونی به دوست به فامیل به آشنا به اعتماد کنم و آدم خوبیه همه چی شفافیت باعث همه که اشتباه هم هدا ما یعنی اصل اشتباه ما کرد یعنی طرف طرف سوء استفادهش کرده از انسان بودن ما از صادق بودن ما از اعتماد کاملش ولی اشتباه 100% ما بوده که چیم ننوشته یعنی درس داده شما مجتهد دیگه ولی خود یه تم سنده خیلی سخته آدم یا سخت بگیره نه که نباید اتفاقا با منظورم الانه که یعنی به گذشته خود وقت چشگه نباید خود سرزنش بگیره نه ما اصلا سرزنش نکنم خب من الان گفتم آدم یه سری اشتباه کو که تم موقعیت فکر کو دیگه گند وزوت آخر دنیا بگای ولی الان که برگرده اگه خدا رو شکر که اتفاق افتاد خیلی کلیشه حرفه خیلی مثلا شاید بگه کوشر مگه دیگه ولی اصلا ما خوش شانس بودیم خدا بالاخره مسیری که هندسه ثابت اکو حرفت مسلما وسط حرفیات یک نکته اشارت که من خود بیشتر باز شو کنم الان خیلی مد بوده که همه انداد یک جوری صحبت کرداد که وای مناکر کنم واسه بقیه کار بکنم و اونجا یک حس نوکافی بودن از کسیایی که امپلویت کار کرداد اسه بقیه یه با جا بفتی که همه دنیا نندست که خوشو بیزنس خوشی شده اگه قرار همه یک اونر بیزنس بشه خب بالاخره امپلوی وجودش نه خب تو اگر کنه به عنوان امپلوی به عنوان یک
کارگر و حالت کارمند اگرکنه و لولیای خوبی برسه اگرکنه یاد بگیره بعض وقتیات باید از کارمندی شروع بکنه. نه ما این حرف زدم گفتم ما پوینت تو دونستم. خب نه چیزی که مخاطب چون اگه ما اینام شخصیت ما حالا دونستم حرفم اینه که چیزی که الان مد بوده اینه که آقا الان تو اگه از یه نفر دیگه کار کرده نه دیگه تو باخت داده اصلا اینی تو اتفاقا خیلی چیز یاد اگله وقتی که یک اونر موفقی به اگر کنه از بیزنس مدلش درس بگله اصلا کپیش بکنه بیزنس مدل از مدل رفتارش با کارمندی‌ها یاد بگله. آقا تو یه محیط سالم رشد کرده به عنوان کارگر چینه آقا تو چینا اگر کنه یه منیجر خوبی بشه یه آدمی که من پولش هسته یه سبکه چیز جلونی‌ها چینا با ما رفتار کرد اینا هم آدم یاد اگلی اگه آدم باهوشی به آدم یاد اگلی. ولی خب خلاصه کلمه که تو اگر الان مثلا سن کمی و هسته واسه یه نفر دیگه کار کرده و چرت و پرتیه که داخل اینستاگرام مدبی که آقا منوکر کنه مثلا بقیه که نه همه دنیا نندست که از اول کار پولدار بشه از اول کار منیجر بشه. اصلا تو هم اوکی اصلا قضیه ساختن واسه لاقل یه تجربه بشه کسب بگو. بعضی جای آدم یه خورده بدم نابه آدم ته ذوقش بخه بعضی جا آدم تحقیر بوده بد نی ایگوت یه خورده بگاوه چه چون بفهمه وقتی که ایگوت خورد بود تو تازه پیشرفت کرد. نه خیلی کلیشه قبولم نی نه قبولم نی ولی خب خیلی الکیت منظورمه وقتی که هیچ چیزی نیست ولی فکر کنه بهترین دنیا اصلا یه آدم 100% بود ایگوش خورد ببینه خوش میکنه فهمی که او چه حبابی زندگی شکه. خب ولی ما آمارم نبود چقدر صحبت مکیسرنه چون یه موضوع دیگه هم بود مس راجبش بپردازیم بذار برنامه آنکات دیگه ما یه دقیقه نگاه بکنم استوپی بگو. نه استوپ نکن دقیقه چنده دقیقه 32 برعکس موضوعی که راجبش صحبت بکنم چه از اپیزود بعدی دیگه دلت پروت ستونه ما هیچیم نگفتم گفت فقط یه تک بچی جلو. آخه نه واقعا تجربه یه دلم شاید به اشتراک بنوسه مثلا خیلی هم نگفتود خیلی از سه چهار تا از رفیقان نزدیکم داستانه ادونت ولی اون شاید الان که بالاخره 4 نفر ما مدت خواه 1000 نفر این 4 نفره اگه سوار روز شاید با کسی شراکت بکو شاید کسی بگه آقا اعتماد خوبه دوستی خوبه جالبه که تو یه چیز بگم تو دو بارم اتفاق تصادف داده هم داخل بیزنس با خودی هم داخل بیزنس با رفیق یعنی خودی منظورش خانوادهه. بله داخل خانواده‌ام تو به مشکل جفتش ته خانواده که خیلی کم بود یعنی ته سن خیلی کم اصلا شدنی نبود ما به عنوان تیم بیزنس هیچ حق انتخابیم نبود حتی تا آخرش یعنی ما مقصر واقعا نبودیم چون ما نبود کانترکت ما اتفاقا به عنوان کسی که تیم سنیات خیلی هم خوب صحبتون کرده یعنی روز اول منظورم چیه منظورم اینه که یعنی رفتیش که طرف مثلا خانوادت دوست و رفیقته تو اگه شفافیتیت نبه وسط هر لحظه ممکنه طرف دوم بیزنسه زرپر تو خالی بپی. خلاص آقا اعتماد چشم بسته چون رفیقمه چون دوستمه چون خانواده درجه یکمه ببرنه در اعتماد خوبه ولی ته بیزنس زمانی که پای پول وسط دا آدمیا خود گم کنه بعضی از آدمیا لیمیت شو طرف لیمیتش 1 میلیونه 1 میلیون وچه 1 میلیون 200 یا خونه‌اش نوسی طرف لیمیتش 1 میلیارد وچه برای خونه‌اش نوسی و شما هیچ وقت ناکر کنه تشخیص بده لیمیت آدمیا چقدره. تمام آدمیای دنیا لیمیت شو اساس پول و ته یک لولی خوشو گم کنه صرفا قرار نیست که مثلا آقا بیات رود فوش داده از برازر نگاه تا بکنم خوب مشکله دیگه. دقیقاً بله خورد مکو گوگه عزیز ما ستونم به نظرم دیگه بقیه صحبت بگم که اصلا اپیزود بعدی ولی خب مثلا بگم که اونجا نگاه بکنیم میشیم چقدر وقت ما یک کامنتی مگلت آیا ما سایلنت شدم اگر مودم دهنم سرویس شکه خدافیزی بکنیم میشیم دیگه اصلا اپیزود بعدتون از توضیحاتم اولش لانگ استوری شورت تا یه برنامه دیگه ماچ بروی گلتون بای بای.